درود دوستان و همراهان گرامی، به کانال آوای مینا خوش آمدید. قاضی همدان عاشق زیبارویی شده بود. معشوق وقتی این خبر را از دیگران شنید ناراحت شد و هنگامی که قاضی از کوچه محله آنها عبور می کرد مقابلش ایستاد و هر گونه بی احترامی که می توانست به او کرد و در آخر به او دشنام داد و به سویش سنگی انداخت. قاضی فقط او را نگاه کرد و سپس گفت: کتک خوردن، دشنام و بی احترامی تو برای من از خوراک خوردن هنگام گرسنگی گواراتر است. برای من بی احترامی کردن تو بوی گذشت و بخشش می دهد. تو اکنون مانند قوره‌ای که پس از مدتی سرانجام به انگوری شیرین بدل می شوی. سپس معشوق را رها کرد و به سوی مسند قضایش رفت. بزرگانی که در دادگاه بودند به قاضی گفتند: به خاطر دوستی گذشته و محبت‌های تو می‌خواهیم مصلحتی را با تو در میان بگذاریم که در صورت نگفتن آن در حق تو خیانت کرده ایم. به نظر ما بهتر است این عشق را فراموش کنیم، زیرا منصب قضا جایگاهی والاست و نباید قاضی آلوده به گناهی باشد. با توجه به رفتار زشت امروز او صلاح نیست که نام نیکی را که در طول 50 سال به دست آورده ای فدای این فرد بی‌آبرو کنی. قاضی از اندرز دوستان تشکر کرد و گفت: با وجود پسندیده بودن سخنان، نصیحت و سرزنش‌های شما نمی‌توانم عشق او را فراموش کنم. قاضی از طریق دوستانش هدایای بسیاری برای محبوب فرستاد، زیرا گفتند هر کس صاحب ثروت و دارایی باشد بسیار نیرومند است. کسی که دینار در جیب ندارد کسی در دنیا او را یاری نمی کند. هر کس در برابر زر و پول تسلیم می شود. بالاخره قاضی به وصال خود رسید. شبی قاضی در کنار معشوق در حال نوشیدن شراب بود. بدخواهانش گزارش شرابخواری و خوشگذرانی او را به داروغه دادند. قاضی مشغول عیش و نوش بود که نزدیکانش به او گفتند: برخیز و بگریز که حسودان به داروغه خبر اینجا را رساندند، زیرا اگر او تو را در این حالت ببیند آبرویت می رود. قاضی خنده‌ای مستانه کرد و گفت: وقتی شیر طعمه را شکار می کند از پارس سگ نمی ترسد. بگذار دشمن از حسد بمیرد. همان شب به پادشاه نیز خبر رسید که قاضی القضات شهر چنین کار زشتی را مرتکب شده است. چه دستور می دهید؟ پادشاه گفت: من این قاضی را از عالمان زمان و یگانه روزگار می دانستم. ممکن است دشمنانش برای او توطئه و دسیسه‌ای چیده باشد. من این خبر را در مورد او باور نمی کنم مگر خود با چشمم ببینم. حکما گفتند هر کس که در مجازات کسی با شتاب اقدام کند ممکن است بعد از تصمیم خود پشیمان شده و حسرت بخورد. شاه هنگام سحر با چند تن از خدمتکاران به خانه قاضی رفت. او را مست و نیمه خواب در کنار قدح شکسته شراب دید. شاه قاضی را به آرامی بیدار کرد و گفت: بیدار شو، آفتاب طلوع کرد. قاضی متوجه اوضاع بد شد. قاضی به شاه گفت: آفتاب از کدام سو طلوع کرده است؟ شاه گفت: از طرف مشرق. قاضی گفت: خدا را سپاس که در توبه کردن را باز گذاشته است. 2 چیز موجب گناه کردن من شد. یکی بخت و اقبال بد و دیگری عقل ناقص من. اگر مرا مجازاتم کنی من مستوجب آن هستم، ولی همیشه بخشش بهتر از انتقام است. پادشاه گفت: توبه کردن در زمانی که فهمیده‌ای می‌خواهند تو را مجازات کنند تو را از عقوبت آن نمی‌رهاند. اگر حین دزدی دزد نتواند از دیوار خانه‌ای بالا برود و یا هنگامی که قصد دزدیدن میوه بالای درخت کرده است چیزی از گناه او و مجازاتش نمی‌کاهد و آن زمان توبه‌اش بی‌معنی بود و برایش سودی نیست.
تو با این گناه بزرگی که کرده ای بخشیده نمی شوی. دژخیمان او را گرفتند تا برای مجازات ببرند. قاضی گفت من یک سخن دیگر با سلطان دارم. ای پادشاه، حتی اگر راهی برای خلاصی من وجود نداشته باشد دست از دامنت بر نمی دارم و به بزرگی و بخشش تو امیدوار هستم. پادشاه گفت با همه این شیرین زبانی ها بخشیدن تو برخلاف عقل و شرع است. حال دستور می دهم تو را از دیوار قلعه به پایین بیاندازند تا دیگران از سرنوشت تو عبرت بگیرند. قاضی گفت ای پادشاه، یکی دیگر را از دیوار قلعه پایین بیانداز تا من عبرت بگیرم. پادشاه از شوخی او خندید و از مجازات او درگذشت. پادشاه خطاب به کسانی که منتظر مرگ قاضی بودند گفت هر کس مسئول عیب‌های خود است. به هیچ کس نباید برای گناهش طعنه بزنید. دوستان، نظر شما راجع به این داستان چیه؟ آیا در جامعه امروز با چنین رفتارهایی برخوردهای مناسبی میشه؟ لطفاً برای ما کامنت کنید. شاد و سربلند باشید.